آیاتی بود از سوره قصص در مورد عاقبت امر کسی که شرک می‌ورزد به الله و غیر از الله را صدا میزند، یا امام رضا میگوید، یا علی میگوید، یا ابوبکر میگوید، یا عمر میگوید، یا رسول الله میگوید، یا عبدالقادر گیلانی میگوید، یا نقشبندی میگوید، یا پیرباری میگوید، یا شاه سلطان همدانی میگوید و یا هزاران یای دیگر، یا زینب و یا زهرا و یا عباس و یا ابوالفضل میگوید. در روز قیامت خداوند اونها رو صدا میزند که کجایند اونهایی که شما غیر از من رو به فریاد میخواندید. میان برنامه زیبایی که حکایت هدایت بلال فیلیپس هست. بنده افتخار همکار شدن با ایشون رو در یکی از رسانه ها داشتم. ایشون تقدیم برنامه های دینی و یکی از دعوتگران مشهور جهان اسلام هست. شخص آمریکایی است که مسیر هدایت و اسلام رو انتخاب کردن. این ویدیو رو بسیار زیبا رو با هم دیگه میبینیم. A famous Canadian preacher, responsible for hundreds to convert to Islam around the world. He discovered that Islam is the best cure for humanity's problem.